السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على محمد وآله. طیبین الطاهرین المعصومین. خداوند این عزاداری ها رو از همه ما و شما به کرمش قبول بفرماید. این صلواتی بفرستید. خب در اون دو شب قبل عرایزم در رابطه با اصلاح اجتماعی یا اصلاح جامعه بود. عرض شد که هدف قیام ابا عبدالله همونطوری که در وصیتش منعکس شده است اصلاح جامعه اسلامی بوده است و ما هم با الهام از این مطلب راجع به اصلاح جامعه اسلامی خودمان میخوایم حرف بزنیم، چون امروز شاید مهمترین ضرورت و اولویت در زندگی اجتماعی ما این مطلب باشد، یعنی اصلاح جامعه. اگر انسان رشد میکند در جامعه رشد میکند، اگر سقوط میکند هم در جامعه سقوط میکند. پس اصلاح و فساد جامعه نقش بسیار مهمی در رشد و انحطاط شخص انسان داره. همونطوری که یک فرد در خانواده صالح بار میاد، در خانواده فاسد بار میاد، یک انسان هم در جامعه این گونه است. اگر جامعه صالح باشد از جهات گوناگون، انسانی که در اون جامعه زندگی میکند هم صالح بار میاد، و اما اگر جامعه فاسد باشد انسانی که در اون جامعه زندگی میکند هم فاسد میشه. پس ما نیاز مبرم داریم برای اینکه راجع به اصلاح جامعه فکر کنیم. باید به این سوال پاسخ بدیم که اگر جامعه ما فاسد است چگونه می شود این جامعه را اصلاح کرد؟ این سوال اساسی است که ما باید بهش پاسخ بدیم. خب من در دو شب گذشته اولا یک تعریفی از اصلاح و افساد دادم و بعد نمونه های از فساد اجتماعی رو ذکر کردم. هدفم از ذکر این نمونه ها این بود که ما یک تصوری از یک جامعه فاسد داشته باشیم. اگر میخوایم بدانیم که جامعه ما فاسد هست یا نه، اون نمونه ها را باید در ذهن خود ترسیم کنیم، تصویر کنیم. آیا جامعه ما از نظر سیاسی صالح هست یا فاسد است؟ جامعه ما از نظر اقتصادی صالح هست یا فاسد است؟ جامعه ما از نظر فرهنگی صالح است یا فاسد است؟ بحث‌های دیروز در واقع بیان شاخص‌های فساد و صلاح بود در این ابعاد سه‌گانه. خب حالا اگر ما بر اساس همین شاخص‌ها یک نگاهی به جامعه خود و جوامع اسلامی به طور کلی بکنیم، کاملا متوجه میشیم که جامعه ما مثل جوامع دیگر
مثل جوامع اسلامی دیگر فاسد است. در ابعاد گوناگون جامعه ما فاقد صلاح است، چون شاخصهای فساد در اون جامعه ما کاملا وجود داره. خب اگر این گونه هست، پس ما باید و باید به این سوال پاسخ بدیم که چگونه می شود این فساد رو از جامعه برداشت و یک جامعه صالح ایجاد کرد. این خوب دقت بکنید. امشب میخوایم راجع به عوامل فسادزا سخن بگم. یعنی میخوام ببینیم که چی چیزهایی باعث میشود که این فسادهای گوناگون یا این فساد در عرصه های گوناگون در یک جامعه به وجود میاد. چون ما اگر بخوایم اصلاح بکنیم، اول باید ببینیم چه عواملی باعث فساد میشه. تا اون عوامل رو نشناسیم نمیتوانیم جامعه رو اصلاح کنیم. مثل بیماری میماند. اگر شما نتوانید بیماری این بیمار رو تشخیص بدید، نمیتونید معالجش کنید دیگه. پس ما اول باید اون عامل و اون عوامل یا اون علل و اسبابی که باعث میشود این فساد در عرصه سیاسی، در عرصه فرهنگی، در عرصه اقتصادی در یک جامعه به وجود میاد، اون عامل رو بشناسیم اول. بعد بریم سراغ این که چگونه میشود این عامل رو از بین برد. امشب میخوام راجع به این عامل سخن بگم. اگر لطف کنن خواهران یک کمی سکوت کنن، خیلی متشکر و ممنون میشیم. صلوات بفرست. خب برای اینکه این عامل رو تشخیص بدیم و این عوامل رو بشناسیم، یک قاعده ای رو از قرآن یادآوری میکنم. قرآن کریم در زمینه انسان شناسی حرف نهایی رو میزنه. حرفی که قرآن راجع به انسان و جامعه انسانی و رفتار انسان‌ها می‌زند و قوانین و سنت‌هایی را که بر زندگی انسان‌ها حاکم است، وقتی قرآن ازش سخن میگه، این سخن نهایی است. هیچ علمی از علوم بشر هنوز به اون پایان نرسیده است که این قوانین و سنت‌های قرآنی را نسبت به انسان تحت شعاع قرار بده. چرا؟ برای اینکه این سخنانی که قرآن میگه از سوی خالق انسانه و خالق انسان نسبت به انسان آگاه تر از خود انسان و دیگران است. کسی که یک پدیده را، یک موجود را می آفریند، به همه خصوصیات ظاهری و باطنی او آگاه است. بنابراین اون چرا که قرآن کریم راجع به انسان‌ها سخن میگه و میفرماید سخن نهایی است. اینو خوب دقت کنید. امروز ما در علوم دنبال این هستیم که یک سری حقایقی را کشف کنیم، راجع به جانداران، راجب زیست اجتماعی، راجب نمیدونم اقتصاد، راجب روانشناسی و فلان. بشر تمام تلاشش رو میکند که این پدیده ها رو بشناسد با ابزارهای تجربی و ناقص و محدودیت هایی که بر ذهن بشر حاکم. اما قرآن فاقد این محدودیت هاست. قرآن از اون بالا به انسان نگاه میکند و ظاهر و باطن انسان را معرفی میکند. خب قرآن کریم در مورد زندگی اجتماعی یک سخن دارد که به عنوان یک قانون ما ازش یاد میکنیم. یک قانون حاکم بر انسان ها.
همونطوری که ما قانون حاکم بر طبیعت داریم و پدیده های طبیعی تحت قانون هستند، انسان ها هم قانون دارند، بر رفتارشان، بر روانشان، بر زندگیشان قوانین و سنت های حاکم است. قرآن از این قوانین و سنت ها زیاد سخن گفته است. حالا من امشب یکی از اون قوانین رو خدمتتان عرض میکنم، بعد میریم سراغ اون سوال. اون قانون چیه؟ خیلی شنیده اید این آیه کریمه رو، اما کمتر درش تأمل شده است. خداوند میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. خداوند هیچ جامعه ای را، معنیش اینه، خداوند هیچ جامعه ای را از حالت بدی به خوبی تغییر نمیدهد مگر اینکه اون جامعه درون خودشان را تغییر بده. خداوند هیچ جامعه ای را، هیچ انسان را از بدی به خوبی یا از خوبی به بدی تغییر نمیدهد مگر اینکه اون انسان درون خودش رو تغییر بده. پس هر گونه تغییر در زندگی انسان، چه در زندگی فردی چه در زندگی اجتماعی، هر گونه تغییر معلول تغییر و تحولی است که در درون انسان یا در درون انسان‌های اون جامعه به وجود میاد. اگر یک جامعه از نعمت‌های الهی برخوردار می‌شود، باید ببیند که در درون این انسان‌های جامعه چه چیزهایی وجود دارد که باعث این نعمت‌ها شده است. اگر یک جامعه از نعمت‌های الهی محروم می‌شود، مثلا فرض کنید که از امنیت محروم میشه، از رفاه محروم میشه، از احسان و همکاری انسانها به همدیگر محروم میشه و امثال اینها، اگر یک جامعه فاقد این ارزش ها میشود، باید ببیند که در درون این انسانهای این جامعه چه تحولی به وجود آمده است که چون این تغییر ایجاد شد. این قانون است که قرآن برای ما راجع به انسانها مطرح کرده. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. خب پس ما از این قانون این مطلب رو به دست میاریم که هر گونه تغییری باید معلول عوامل درونی باشد. حالا چه او تغییر مثبت به منفی باشه، چه تغییر منفی به مثبت باشه، چه تغییر خوبی به بدی باشه، چه تغییر بدی به خوبی باشد، فرقی نمی کند. گرچه این آیه راجع به تغییر خوبی به بدی هست، تغییر نعمتها به نقمتهاست، اما در این حال آیه کلیت داره. خب حالا ما می خواهیم ببینیم که اون عواملی که باعث فساد در جامعه میشه چیه. از این قانونی که قرآن میگه ما این درس رو میگیریم که پس اون عاملی که باعث فساد در جامعه میشه باید در درون این جامعه باشد، در درون افراد این جامعه باشد، طبق همین قانونی که قرآن فرمود. ما در شک نداریم اگر یک جامعه فاسد میشود سراغ عامل بیرونی نرید، اگر عامل بیرونی هم هست عامل ثانویه، عامل فرعیه، عامل اصلی در درون خود افراد جامعه است. قرآن میگه این. خب با این حقیقت و با شناخت این نکته، اون وقت بریم ببینیم که در درون انسان‌ها چی چیزی باعث میشود که فساد به وجود بیاد. اینجا سوال ما راجع به جامعه است، اما
در این جهت فرق بین فرد و جامعه نیست. جامعه مثل یک شخص میماند، مثل یک فرد میمانه. ما در مورد یک فرد اگر خوب دقت بکنیم، اگر خوب تأمل بکنیم، میبینیم که در درون انسان عاملی هست که انسان را وادار به انحراف میکند، عاملی هست که انسان را وادار به فساد میکند. اون عامل چیه؟ اگر ما بتوانیم اون عامل را بگیم و بشناسیم، عامل فساد جامعه را هم میتونیم تشخیص بدیم. خب اون عامل چیه؟ اگر گفتید، اگر یک لحظه تأمل بفرمایید راجع به همین سوال که ما نسبت به افراد، نسبت به خود ما، هر کدوم نسبت به خودش فکر کند که ما در درون خود چی عاملی داریم، چی چیزهایی داریم که باعث فساد و صلاح ما میشه، باعث فساد ما میشه. یک لحظه فکر کنیم. خب چون وقت نداریم دیگه منتظر پاسخ شما نمی نشینیم. پیامبر اکرم یک جمله طلایی دارد که ما را راهنمایی میکنه. پیامبر اکرم می فرماید که اعدا عدوک نفس و کلتی بین جنبیک. خوب دقت کنید این مطلب رو. اعدا عدوک، دشمن ترین دشمن تو، ای انسان، ای حسن آقا، ای حسین آقا، ای علی آقا، دشمن ترین دشمن تو همون خودتی، همون نفست هست که در تو هست. پس ما در واقع حامل دشمن خود هستیم. اون دشمنی که ما را به فساد میکشاند در درون خود ما هست. اسمش چیه؟ اسمش در ادبیات قرآن هوای نفس است. هوای نفس. انسان ها دو عامل محرک در زندگی دارند. این هر گونه حرکتی و هر گونه رفتاری یا گفتاری که از انسان سر میزند ناشی از یکی از این دو عامل است. عامل سومی وجود نداره. عامل اول عقل، این قوه ادراکی است که در انسان هست. یک انسان فکر میکند، میبیند این کار خوبه، میره سراغ انجام دادنش، اون کار رو انجام میده. اینجا عامل این عمل کیه؟ عقل انسانه، اون نیروی ادراکی انسان. ممکن است اون کار را که عقل تشخیص میدهد که خوبه شاید خوشایند انسان هم نباشد، ولی عقل میگه باید این رو انجام بدی. مثل اینکه شما یک جراحی نیاز داری. خب این جراحی درد داره، جراحت داره، خونریزی داره، بیهوشی داره. خب آدم خوشش نمیاد از این کار، ولی عقل میگه باید این رو انجام بدی تا سلامتیت رو بازیابی. این یک نوع عامل هست که ما اسمش می‌ذاریم عقل، اون قوه ادراک. بعضی از کارهای ما، شاید 20% از کارهای ما، 30% از کارهای ما ناشی از عامل عقلی است. یعنی 20% زندگی ما تابع این عامله. اما یک عامل دوم هم داریم. او چیه؟ اون هوای نفس. هوای نفس یعنی اون کشش ها، اون شهوات که ما در ادبیات عامیانه ازش تعبیر میکنیم به خواسته ها. میگم دلم خواست این کار رو انجام بدم، دلم خواست اون کار رو انجام ندم، دلم خواست این سخن رو بگم، دلم خواست اون سخن رو نگم. این خواسته ها، این دلخواسته ها اسمش هست هوای نفس. 70% زندگی ما تابع این خواسته هاست. از یک عمل خوشمان میاد، دل ما میخواد این کار رو انجام بدیم. گاهی ممکنه اصلا به ضرر ما باشه، اما دل ما خواست.
به همین سیگاری ها اگر بپرسی که آقا این سیگاری که میکشی این رو عقلت میگه یا دلت میخواد؟ میگه دلم میخواد. چون عقل که میگه ضرر داره، اما چون دلش میخواد این کار رو انجام بده. از این جور نمونه ها زیاده، چون من الان دیگه وقت نیست، نمیخوام که نمونه ذکر کنم، فقط خواستم که اشاره بکنم که پس ما در درون خود دو عامل داریم که ما را در زندگی به حرکت وامی دارد، یکی عقل، یکی هواهای نفس یا اون کشش ها و شهوات نفس. عقل همیشه انسان را به خوبی راهنمایی میکنه، عقل همیشه انسان رو به خوبی ها راهنمایی میکند، به مصالح راهنمایی میکند، به اون چی که به مصلحت انسان هست راهنمایی میکند. اما اون هواها و کشش ها و شهوات همیشه انسان رو به بدی ها راهنمایی میکند. این حقیقتی است که ما در قرآن کریم مکرر میبینیم، خداوند ازش یاد کرده. ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. این آیه رو خوب دقت کنید، ان النفس لاماره بالسوء، نفس همیشه انسان رو به بدی امر میکند مگر اینکه خداوند رحم کند و مورد لطف قرار بده. ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. از هوا پیروی نکن که تو را از راه خدا بیرون میکند. این آیات رو خوب دقت بکنید، اینا همه داره برای ما اون عامل اصلی انحرافات و گمراهی ها و فساد رو معرفی میکنه. متاسفانه وقت اونقدر زیاد نیست که من برای اینا مثال بزنم، توضیح بدم. این بحثایی که من میکنم صرفاً فهرستی از مطالب هست و الا باید اینو در 10-15 شب اینا رو باید توضیح بدم برای شما. حالا ما در 5 شب میخواییم که این مطالب رو به صورت کلی عرض بکنیم. آیات فراوانی ما داریم راجع به این که هوای نفس انسان رو از راه حق و راه راست دور میکنه. ولو اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض و من فیهن. اگر حق تابع هوای نفس انسان ها شود، آسمان و زمین و همه اونایی که در بین آسمان و زمین زندگی میکنه همه نابود میشه، فاسد میشه. خوب دقت کنید. پس ما از این آیات که بیانگر یک واقعیتی است که در درون انسان هست زیاد داریم، نمیخوام الان ازش صحبت کنه. چی میفهمیم از این آیات؟ میفهمیم که پس عامل اصلی که باعث فساد انسان، فساد جامعه انسانی میشود، منشأ اصلیش خود انسان هست و همون هواهای نفسی است که در انسان هست. این هوای نفس وقتی که با جهل ترکیب میشه، وقتی که با جهل ترکیب میشه، یه فرمول دیگه، وقتی که هوای نفس با جهل ترکیب میشود، خرافه در جامعه ایجاد میشه، تعصب در جامعه ایجاد میشه، سنت های غلط در جامعه ایجاد میشه. وقتی این هوای نفس با قدرت ترکیب میشود و همراه با قدرت میشود، ظلم و تجاوز ایجاد میشه در جامعه، ستمگری در جامعه ایجاد میشه، تجاوز به ناموس و اموال و جان مردم ایجاد میشه، وحشیگری ایجاد میشه. وقتی این هوای نفس با فقر ترکیب میشود، سرقت و تقلب و دزدی ایجاد میشه. وقتی هوای نفس با ترس ترکیب می شود، نفاق و درویی ایجاد می شود، ذلت پذیری ایجاد می شود. وقتی هوای نفس با ثروت ترکیب می شود، طغیانگری به وجود میاد، تکبر و خودخواهی به وجود میاد، منیت به وجود میاد،
همه اینها ناشی از اون هوای نفس. هوای نفس وقتی با این پدیده ها ترکیب میشه، این آثار و پیامدها رو دارد که همش هم فساده، حالا یا در بعد سیاسی یا در بعد اقتصادی یا در بعد فرهنگی فساد ایجاد میکنه، جامعه فاسد میشه. ترجمه میکنید؟ اما این نکته بسیار مهم است که ما در بحث‌های آینده بهش کار داریم. اما همین هوای نفس که این همه نقش دارد در فساد جامعه و در فساد انسان، یک شرط داره، تأثیرگذاریش یک شرط داره که اگر اون شرط و اون زمینه وجود داشته باشد، این هوای نفس تأثیر میگذارد. اگر اون نباشد، حتی هوای نفس هم نمیتونه تأثیر بگذارد. و اون شرط چیه؟ اون چیزی که باعث میشود هوای نفس با فقر، دزدی و سرقت و تقلب ایجاد کند، با ثروت تکبر ایجاد کند، با قدرت تجاوز و ستمگری ایجاد کند، با ترس نفاق و درویی ایجاد کند، اون چیه اون شرط؟ اون شرط عبارت است از حب دنیا، دوستی زندگی در دنیا، دوستی ماندن در دنیا. این که انسان دوست داشته باشد که در دنیا بماند، این ماندن در دنیا، این دوستی در دنیا، این عامل اصلی و شرط اصلی است که باعث می شود حب نفس، هوای نفس تأثیر بگذارد. می فرمایند که جا کمه، خداوند کمک کند به شما و گناهانتان را بریزد، اگر از جایتان برخیزد یه خورده جلوتر تشریف بیارید. صلوات بفرست. صلوات دوم رو هم بفرستید. بله، این هوای نفس یا این عامل محرک قوی که در وجود انسان هست، این اون آثار و پیامدهای منفی رو دارد، اما به شرطی که انسان دنیاگرا باشد، ماندن در دنیا رو دوست داشته باشد، لذت بردن از دنیا رو دوست داشته باشد. اگر انسان اینجوری باشه، اون وقت اون هوای نفس وقتی ترکیب می شود با اون پدیده ها، این آثار و پیامدهای فاسد رو ایجاد می کند. در اون آیه کریمه یک آیه هست بسیار تکان دهنده است، بسیار تکان دهنده است. این حقیقت اونجا بیان شده. آیه هست راجع به بلعم باورا. حالا یک عالم بنی اسرائیل در تفاسیر این گونه آمده است که عالم بوده است در بنی اسرائیل، از علمای یهود در زمان حضرت موسی، که این کرامات داشته است، از مقامات برخوردار بوده است. اما یک دفعه علیه حضرت موسی می شود، از قوم حضرت موسی سا، اما علیه حضرت موسی قیام می کند. خداوند این آیه را در مورد او بیان کرده، می فرماید که وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَعَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعْهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. میگه خبر اون کسی را که برخوردار از آیات ما بود به اینها بگو که از اون آیات ما جدا شد، از اون کرامات و مقامات جدا شد و تابع شیطان شد و از گمراهان شد. بعد این نکتهش مهم است، میگه که ولو شئنا لرفعناه بها ولکنه اخلد الى الارض و تبع هوا. میگه اگر ما میخواستیم این رو از اون سقوط و انحطاط حفظ میکردیم، اون مقامات و کرامات رو برایش نگه میداشتیم، اما این دو خصوصیت داشت
که باعث شد اون مقامات و کرامات همه از بین بره و جز گمراهان و جهنمیان بشود. او دو خصوصیت چی بود؟ تعبیر قرآن نگاه کنید، میگه اخلد الی الارض و تبع هوا. یکی این که اخلاد به زمین داشت. اخلاد به زمین یعنی چی؟ اخلاد از همون خلود دیگه، یعنی جاودانگی. اخلد الی الارض یعنی خودش را در زمین و در دنیا جاودانه میخواست قرار بده، میخواست در دنیا جاودانه زندگی کند، از لذتهای دنیا، از تمتعات دنیا میخواست برای همیشه استفاده کند. اخلد الی الارض. خصوصیت دومش چی بود؟ و تبع الهوا، از هوای نفسش پیروی میکرد. پس دو خصوصیت باید باشد تا یک انسان سقوط کند: یک، هوای نفس، دو، اخلاد الی الارض. یعنی چی؟ یعنی دنیاگرایی، یعنی دنیا زدگی، یعنی اینکه هم و غم انسان این باشد که از این دنیا نهایت بهره را ببرد، حلال و حرام نشناسد، فکر کند که برای همیشه در این دنیا هست. این دو خصوصیت هست که باعث سقوط انسان میشه. جامعه انسانی هم عین همینه. جامعه انسانی مجموعی از افراد انسانن دیگه. وقتی که اخلاد در زمین، وقتی دنیاگرایی و هوای نفس باعث میشود که یک فرد انسان سقوط کند و فاسد شود، جامعه انسانی هم وقتی به این دو خصوصیت گرفتار شد سقوط میکند. جامعه‌ای که اخلد الی الارض باشد، یعنی دنیاگرایی اصل و اساس زندگیش باشد، آخرت را فراموش کند، اصلا فکر نکند که مرگی هست، فکر نکند که قیامتی هست، فکر نکند که حساب و کتابی هست، فقط و فقط دنیا را ببینه، این جامعه وقتی تابع هوای نفسش میشود هر کاری که از دستش برمیاد انجام میده، هر فسادی که از دستش برمیاد انجام بده. این فرمول فساد یک جامعه. پس عامل اصلی، نمیخوام بگم عوامل دیگر نیست، عامل اصلی فساد یک جامعه چی آقا؟ پیروی انسانها از هوای نفس با نگاه به زندگی دنیا، با نگاه به لذتهای دنیا. این عامل فساد جامعه. حالا ممکنه شما یک سوال علمی رو اینجا خدمت شما عرض بکنم و عرایزم را تمام کنم. ممکنه شما بفرمایید که آقا این هوای نفس که اینقدر بده که آدم را به فساد و انحطاط و سقوط میکشاند، اصلا چرا خداوند این هوای نفس را در انسان ایجاد کرده؟ نمیشد که این هوای نفس در انسان نباشد؟ این سوال ممکنه در ذهن کسی بیاد، ولی واقعیتش اینه که خیر، هوای نفس فی حد ذاته بد نیست. کشش های نفس و این شهوات و خواسته های نفس فی حد نفسه بد نیست، بلکه عامل زندگیه. اگر این هوای نفس نباشه کی تن میده به ازدواج؟ کدام مرد تن میده به ازدواج و این همه مشکلات زندگی رو تحمل میکنه؟ کدام آدمی این همه سختی ها رو تحمل میکند؟ این هواهای نفسی که باعث میشود انسان همه این مشکلات رو تحمل کند، زندگی خانوادگی تشکیل بدهد، مشکلات زندگی رو تحمل کند، به خاطر اینکه به اون خواسته ها برسد. پس اصل هوای نفس بد نیست، اما اون چی که بده چیه؟ حاکمیت هوای نفس بر عقل انسانه، سلطه هوای نفس بر رفتار انسانه. این که رفتار انسان به جای این که تابع عقل باشد تابع هوای نفس باشه، این بده. این که هوای نفس بر انسان حاکم شود و سلطه پیدا کند، این خطرناکه. اینه که انسان را به فساد میکشه. و الا اگر هوای نفس، کشش ها و شهوات نفس در محدوده عقل عمل بکند، هیچ مشکلی نداره، خوبم هست. بنابراین خود هوای نفس بد نیست، اون سلطه و حاکمیتش هست که انسان را به فساد میکشه. بنابراین تا اینجا عرایزم را اینگونه میتونم خلاصه بکنم که ما اگر بخوایم بدانیم که یک جامعه چجوری فاسد میشه،
باید بدانیم که درون افراد اون جامعه فاسد شده و درون افراد اون جامعه کی فاسد میشه؟ وقتی که هوای نفس و شهوات و کشش ها بر رفتارش غالب باشد و هم مغمش هم دنیا باشد. این جامعه دیگه سرازیری به سقوط و فساد هست. حالا من در شبهای آینده انشالله چگونگی خلاص شدن از این عامل را خدمت شما عرض خواهم کرد. دیگه وقتم تمام شده و مجلس رو میسپاریم به برادرمان که ذکر مصیبت بکند و استفاده بکنیم. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقید و بقی اللیل و النهار. السلام علیکم و رحمت الله.